پنیری که امروز میخوام آموزش بدم یک پنیر خیلی خوشمزه، نرم، تازه و کاملا طبیعی و پروبیوتیک هستش. برخلاف پنیرهای صنعتی و فراوردی شده، همون پنیرهایی که خیلی هامون دوستش داریم، برای صبحونه کیک پنیر ازش استفاده میکنیم، این پنیر پروبیوتیک ما هیچ افزودنی نداره و به شکل خالص و طبیعی خود محصول پنیر هستش. متاسفانه در پنیرهای صنعتی برای بافت و چربی بیشتر میان از مواد افزودنی مثل پایدار کننده ها، ژلاتین استفاده میکنن. ببینید وقتی ژلاتین به پنیر اضافه میشه و بعد هم زده میشه، یک دفعه حجم پنیر چند برابر میشه که خب اینم به نفع فروشنده هاست. اضافه کردن نمک ها، اسید ها، مواد قندی، پایدار کننده ها به خاطر اینکه چربی شیر از آبش جدا نشه و حتی برای اینکه مواد مغذی شیر کم کیفیت رو جبران کنن، میان از پروتئین کازئین و وی استفاده میکنن که حالا این قسمتش اشکالی نداره، ولی یک دفعه میایم میبینیم ای بابا، ما فقط پول برای خود پنیر ندادیم، نصف مقدار پنیر از همین مواد افزودنی درست شده. ولی پنیر خوشمزه امروز ما به دلیل استفاده از میکروارگانیسم های زنده و یک تخمیر طبیعی، چربی، حجم، بافت این پنیر فقط به دلیل همین تخمیر منحصر به فرد هستش که شاید اگر شما خودتون این پنیر رو درست نکرده باشید فکر کنید که به این پنیر خامه اضافه شده. حالا بریم ببینیم که برای تهیه این پنیر خوشمزه چه کارهایی رو باید انجام بدیم. اول از همه احتیاج به یک قالب سوراخ‌دار داریم. این قالب میتونه قالب پنیر باشه یا یک آبکش پلاستیکی که در سایزهای کوچیک میتونید تهیه کنید، یا اینکه قالب‌های لبنیات و سالادها رو خودتون با کمک یک میل کانوا بافی باریک روی اجاق داغ کنید، قالب رو سوراخ کنید. با احتیاج به دستمال نخی تمیز و پاکیزه داریم. بهتره که از قبل خیس بشه، آبش رو بگیرید و داخل آبکش بذارید. پنیر داخل شیشه رو توی دستمال خالی میکنیم. اگر به لخته های پنیر از نزدیک دقت کنید میبینید کمتر از لخته های پنیر با آنزیم های حیوانی و یا گیاهی نیستش. این پنیر هم به شکل آنزیمی در نوع دیگه با فعالیت باکتریایی و مخمری پنیر میشه. جالبه که بدونید پنیرهایی رو که با آنزیم‌های حیوانی درست میکنم، مثل آنزیم شیردان، با میکروارگانیسم‌های همین ماست در اول ساخت پنیر به عنوان استارتر که به شیر تزریق میکنم، با کمک همین میکروارگانیسم های داخل این ماست و یا ماست های پروبیوتیکی که تا حالا بهتون آموزش دادم، میتونم راه درست و تخمیرهای طولانی رو به پنیر بدم. در آخر فیلم بهتون نشون میدم که چه پنیرهایی رو با همین استارتر، همین ماست ها کهنه کردم. حالا دستمال رو به همین شکلی که در فیلم میبینید از 4 طرف جمع کنید، در قالب قرار بدید و بذارید برای چند ساعتی. میتونه از 4 ساعت تا 8 ساعت، بستگی به دمای اتاق داره، اینکه چقدر گرم باشه. در محیط اتاق قرار بدید تا آبش بره. بعد هم به همون شکلی که کاسه زیر قالب باشه به مدت 24 ساعت میذارید داخل یخچال یا تا زمانی که بافتش مورد قبولتون باشه. یکی از پنیرها رو که
زودتر آماده شده ولی باید باز بیشتر در یخچال بمونه رو بهتون نشون میدم که ببینید به چه شکلی در میاد. شما حتما نباید از قالب استفاده کنید، میتونید فقط از دستمال نخی استفاده کنید، ولی به نظر من با قالب شکل شکیل‌تری پیدا میکنه پنیر و خوب میتونید تزیینش کنید. در فیلم قبلی من گفتم که برای تهیه پنیر با ماست پروبیوتیک نخود میتونید از مقدار خیلی کمی نمک استفاده کنید یا اینکه اصلا استفاده نکنید برای کسانی که نمیخوان از نمک استفاده کنن. ولی اینکه شما مثلا بیایید تصمیم بگیرید که این قالب پنیر رو بدون نمک به مدت طولانی تخمیر کنید، راه درستی نیست. استفاده از نمک همیشه کنترل در فرایند تخمیر هستش، اونم به مدت طولانی. شما میتونید از نمک استفاده نکنید ولی تخمیر پنیر بدون نمک داخل یخچال 1 هفته تا 10 روز باشه. حتی اگر بیشتر از این مدت هم باشه، من باید به شما یک زمان مشخصی رو بگم. ببینید الان به این پنیر هم نمک نزدم چون چند روزه این پنیر تموم میشه، شاید هم کمتر، ولی تا 10 روز هم جا داره. من نمک نمیزنم چون معمولا این پنیر رو با سبزی‌های تازه که خودشون حاوی کمی نمک هستن، سبزی‌های تازه معطر و زیتون خرد شده که با زیتون هم خودش مقدار قابل توجهی نمک داره، فلفل قرمز خرد شده و مطمئنم شما خودتون ایده‌های خیلی خیلی بیشتری رو دارید، ولی اگر دوست داشتید میتونید نمک بزنید، به این خیلی هم خوشمزه میشه. و اون یکی قالب پنیر رو به شکل دسر درست کردم، با میوه های فصل تزیین کردم. به جرئت میتونم بگم که شما با این دسر بی‌آلایش ترین و ساده ترین کیک پنیر رو بدون شکر، بدون هیچ مواد اضافی دیگه، فقط با طعم واقعی پنیر، عطر و شیرینی میوه های خوشمزه فصل رو میتونید درست کنید. بهتون توصیه میکنم وقتی که شما این پنیر رو به همین شکل درست کردی، یک پنیر مورد علاقه که همیشه میخریدید رو تهیه کنید و این پنیرها رو با هم مقایسه کنید. بدون اغراق میگم طعم و بافت پنیرهای صنعتی با بافت و طعم این پنیر قابل مقایسه با هم نیستن. شاید تازه اون موقع متوجه طعم و بافت کذایی پنیرهای صنعتی که خیلی هم معروف هستن در مقایسه با این پنیر بشید. راستی روغن زیتون رو هم میتونید با این پنیر امتحان کنید، عالی میشه. من خودم روی پنیرهای خشک مثل پنیر پارمزان و یا پنیرهای خیلی تازه مثل همین پنیر از روغن زیتون استفاده میکنم. میتونید امتحان کنید، خیلی خوشمزه میشه.
دوستان، در این قسمت از فیلم ماست پروبیوتیک نخود و حتی پنیر پروبیوتیک نخود رو میبینید که هفته پیش آموزش دادم. شما پنیرهای بزرگ و کهنه‌ای رو میبینید که با انزیم‌های حیوانی درست شده، ولی برای یک تخمیر سالم و طولانی در مسیری درست از باکتری‌ها و مخمرهای فعال و بی‌نقص ماست‌های پروبیوتیک استفاده شده. پنیرهایی که درست کردم مثل پنیر چدار، پنیر امتنال، پنیر پارمزان، پنیر تومه، پنیر بی‌نظیر ایرانی سیامزگی که قول آموزشش رو هم بهتون دادم و در آینده نزدیک هم آموزش میدم رو میبینید. در فیلم بعدی این پنیرها رو میبرم و با هم میبینیم که چه اتفاقات خوبی میتونه داخل پنیرها افتاده باشه. این هم از آموزش امروز من. تا بعد دوستان.